نظرتون راجع به این ایده چیه؟ اگر آبشار یا ترقه‌های روشن رو داخل مایعاتی مثل آب یا نوشابه بریزیم چه اتفاقی میفته؟ آیا خاموش میشه؟ آیا فوران میکنه و آیا میترکه؟ برو بریم سراغ این آزمایش تستش کنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. Let's go. Let's go. جناب امیر میک هستیم. بریم برای تست اول اصلا مشعل رو روشن کنیم. تست شماره 2. تو این تست قراره همین کارا با نوشابه انجام بدیم. واکنش نوشابه چی میشه تو این؟ Let's go. بچه‌ها تو کامنت ها بگید گاز نوشابه چه گازیه؟ یو خفن اومدیم برای روز دوم. اولین کار بچه‌ها don't act is the home. از اینجا دور شید. انفجار. پشمام.